سلام عزیزم، بیا بالا. سلام توران جان، داریم راه میافتیم. خب چیکار کنم پرویز؟ اینا همین الان رسیدن. شما رسیدین؟ خیلی خوب، ما هم الان میرسیم. باشه باشه قربانت، خداحافظ. سلام. چه برفیه. آره خوبی؟ قربونش برم. من میخوام بیام. کجا؟ بیرون سرد، سرما میخوری یا؟ میخوام سر خاک رو ببینم. خاک دیدن نداره قربونت برم، اینجا بمونی بیشتر بهت خوش میگذره. بهار برات کتاب میخونه، با هم تلویزیون نگاه میکنین، بعد همه با هم زور میایم چی میخوریم؟ چلو و کباب. باشه باش. قربونش برم. چه میای خاله؟ خیلی زود، یه ساعت بیشتر اونجا نمیمونیم اگه ترافیک نباشه. همه چی توی یخچال است بهار جان. باش. کاری داشتی بهم زنگ بزن. خدافظ. خدافظ. سلام یاسین. سلام. چطوری تو؟ با ماشین داری بازی میکنی؟ میخوای بری تو خونه من با یه پسر خوبی که اونجا هست بازی کنی؟ اون ماشین داره. آره اونم ماشین داره. میخوای بری؟ آره. خیلی خوب، میگم بابات ببرتت عزیزم. سلام احمد آقا. سلام از ماست خانم. بازم که این بچه رو آوردی؟ ناچاری خانم، خواهرش رو اذیت میکنه، مادرشین بنده خدا امروز حال ندار بود. ای بابا، چند وقت دیگه فارغ میشه خانومت به سلامتی؟ یکی دو ماه دیگه اگه خدا بخواد. خیلی خوب، بیا احمد آقا. نه خانم، ما همینجوری مدیون شماه. بگی تعارف نکنه، امروز سال پدرمه، بگی براش دعا کن. خدا رحمتشون کنه، ایشالله جاشون تو بهش بشه. زنده باشی احمد آقا. این بچه رو ببر تو خونه با سیاوش بازی کنه. اینجا سرما میخوره. نه مزاحم نیست، ببرش با سیاوش بازی کنه، اینجا سرما میخوره. خدا سایه شما را از سرما کنه. سلام خانم قادری. سلام خانم مریان جون، تشریف برید امامزاده عبدالله. بله. خوش به سعادتت. منم خیلی دلم تنگ شده، اگه به هم گفته بودی با تو میامدم. هنوزم دیر نشده، میخواین چند دقیقه براتون صبر؟ خدا خیرت بده مادر، مگه میشه؟ هزار تا کار سرم ریخته. من از همینجا برای رفتگانم فاتحه میخونم. خدا پدر مادر شما را بیامرز. خیلی ممنون. خداحافظ. خداحافظ شما. احمد آقا. بله. قربون دستت. این نده ها خیلی کثیفه. یه دستمال حسابی روش بکش. چشم. اینا به درد این که آب بارون و برف تو نیاد آخه. حسین خان. انشالله پول دار که شدیم رنتون رو بود. ماشین گرون خریم. آی چه برفی، بازم که دیر سردی. آقای خوشبر. سلام. سلام. سلام علیکم. حال شما؟ خواهران محترم و معذرت دیگه تشراش پاشو بابات منتظرته. پاشو پاشو. چطور سیاوش بابایی؟ بیا با قلب بابایی بوس بده ببینم. سلام علیکم بابا. سلام سیاوش. سلام کنم بابا. سلام کرد باری کنم بحاری که اذیتت نکرد. احمد آقا اینم یاسین. سر شما درد نکن، دست شما هم درد نکن. خسته نباشه احمد آقا، به سلامت. کوران هم حوصله داره ها، هر کس میبینه دستشو میگیره میاره تو خونه. ببین چیکار کردم. بچه‌ن دیگه توران جون. چرا انقدر دیر کردی؟ تقصیر دایی جون. افتاد جلو و ما مجبور شدیم پشت سرش راه بیافتیم. از یه جاهایی ما رو آورد که ترافیک افتضاح.
مردم روز جمعه هم دست بردار نیستن. خب بریم بگیرین بشینین تو خونه هاتون، ول کنید این خیابونو. یکیش خودتو توری جون، می‌خواستی روز جمعه بشینی خونه ول کنین خیابونا رو. باز حرفی بی خود زدی. با جمعه ها پایین شهر همیشه همین بساط. این راه جمعه و غیر جمعه نداره. کار درست خودم کردم که سرهنگو بردم امامزاده طاهر. جاده کرجم شلوغه؟ بله. من که جام پیش سرهنگه، همون امامزاده طاهر. خدا نکنه توران جون این حرفا چیه میزنین حالا؟ توران جون میخوای بری تو اتاق استراحت کنی؟ نه همینجا خوبه. ولی توری جون دست درد نکنه. عجب سنگ قبری واسه آقا جون انداختی. مخصوصا عکس آقا جون رو سنگ. خیلی جالب بود. به جای متلک های بیمزه خودتو تکون میدادی و میرفتی با سلیقه خودت سنگ انتخاب میکردی. ناسلامتی تنها اولاد ذکوری. مذکورم. خیلی هم قشنگ بود توران جان. پرویز داره شوخی میکنه. پس فریدون کو رفته کباب بگیره. اه بهش گفتی واسه من برگ مخصوص بگیره؟ بله برای همه قراره برگ مخصوص بگیره. چه زیافتیه. ببخشید پرانده خانم، اجازه هست من تلویزیون رو روشن کنم؟ اجازه لازم نیست، روشنش کن. حوصله فوتبال نداری ما. راحت باش محسن جان. خیلی خب تا فریدون بیاد حساب کتابامونو بکنیم. آخ دفترچه اعمالمون رو شد. دفترچه اعمال تو که سیاهه. خب پوری اول بگو ببینم تو چقدر خرج کردی. من خرجی نکردم. چرا دیگه؟ گل خریدی، گلاب خریدی، به مشتقی پول دادی. من به مشتقی پول ندادم، پرویز داد. خب پول گل و گلاب که دادی چقدر شد؟ اون چیزی نشد پای من. من این حرفا رو نمیفهمم. حساب حسابی بگو چقدر شد. تورانجا من دلم خواست برای آقا جون گل بخرم، اشکالی داره؟ خیلی خب میل خودته. پرویز تو بگو چقدر دادی؟ مهمون ما باشی. بی خود تعارف تیکه پاره نکن. من میخوام همه خرجا رو حساب کنم. بگو چقدر شد. بابا من چیزی ندادم. یه 30 تومن دادم به مشتقی، یه 10 تومن دادم به قاری و اون پسرم که اومد آبریخ رو سنگ، یه 5 تومن انعام دادم. اه محسنم بهش انعام داد؟ انعام دیگه به ما مربوط نیست. میخواستی ندی. خب ما هم که چیزی نگفتیم توری جون. ماشالله ولی به این حواست. من دیشب نشستم حساب همتون رو دونه دونه نوشتم. اینایی که نوشتم سهم نظر آقا جون، تعویض سنگ، با ماهیونه ننه بلقیس که 4 ماه ندادین و عرق نعنا. ننه بلقیس به ما چون واسه تو سبزی میاره. باز شروع کردی؟ پرویز خان پول ننه بلقیس ربطی به سبزی نداره. تو بغل ننه بلقیس بزرگ شدی. ننه بلقیس رو چشم ما جا داره. اما آقا ما اگه عرق ننه نخواهیم کیو باید ببینیم؟ والله تو آشپزخونه هم همجور قرابه قرابه عرق ننه چیدیم. هر کی ندونه خب فهم کن یه چیز دیگه است دیگه. خوبه خوبه مزخرف نکن. چه بخوایم چه نخواهیم هر سال باید از ننه بلقیس عرق ننه بخریم. عیب نداره پرویزشون، به خاطر مامان روحش شاد میشه. شاد به شما که مشکلی نداره، میخریم. چشم هر سال میخریم. خب سهم هر کدوممون شد 245 تومن. بیا پوری این مال تو. ممنون مرد دخت. اینم مال تو. 50 تومنم از قبل ازت میخواستم، بهش اضافه شد 295 تومن. بله پرویز اینم مال تو. دست شما درد نکنه. نفری 65 تومن پول گوسفند. بله 260 تومن پول گوسفند دادم. من میگم این نظر آقا جون ما تا کی باید آخه ادا کنیم؟ ها 17 سال شد بس نیست؟ خبر نداری که بعد از ما همش میفته گردن خودت. تو بچه کوچیکی دیگه. من چه گناهی کردم بابا؟ لابا تا اون موقع که دیگه گوسفند شده کیلویی 1,000,000 تومان. عیبی نداره، بچهای پرورشگاه دعات میکنن. خب منم سارا سیاوش میبرم میذارم پرورشگاه که حداقل یه چیزی بهشون برسه دیگه. عقلی داری تو واقعا. این کارو بکنی در حقشون لطف کردی. مطمئنم اونجا بیشتر از تو بهشون میرسن. بله مطمئنم. خب بفرمه اینم سهم ما، بی حساب شدیم دیگه. ممنون. فقط رسید یادتون نره. نمیگفتی هم بهت میدادم. من حسابم درسته. بله اون که بله. خیلی پولم رو بس.
بیا توران جون. این باشه، بقیهش هم بعدن میدم، الان همراهمون نیست. من که هفته پشت گردنت نذاشتم، هر وقت داشتی بده. اینو گفتم که حساب دستت بیاد. توری جون من میگم اصلا این محسن حیوانکی رو از نظر آقا جون معافش کنیم. ها؟ بابای ماست به این طفلکی چه ربطی داره؟ نه نه، اتفاقا محسن خیلی روی این مسئله حساسه. محسن عاشق آقا جون بود. بله. برای همین چلومش نیومد. کی نیومد؟ محسن، تو چلوم آقا جون نبودی؟ نه خیر، نبودم. مریض بودم، داشتم میمردم. آره یادم اومد. راست میگه، بیچاره حالش خیلی بد بود، وگرنه امکان نداشت نیاد. اصلا هر سال این محسنه که اصرار داره بریم سر خاک. حالا این چه بحثیه که شما دارین میکنین؟ والا آخه آدم یاد یه چیزایی میفته ناراحت میشه. چلوم آقا جون مریض بود. تو مراسم سرهنگ چی؟ ما که اصلا رنگ محسن رو ندیدیم. سرهنگ یه باجناق بیشتر نداشت. ببخشید خانم، پس کی بود تو مراسم تشییع اون مرحوم زیر تابوت گرفته بود؟ من شاهدم محسن بود، من دیدم خودم. تو حرف نزن. نه جدی میگم، یادتون نیست سرهنگ ماشاءالله خدا رحمتشون کنه نور به قبرشون بباره، ولی سنگین وزن بودن دیگه. محسن رو من دیدم زیر تابوت چه عرقی میریخت. اصلا همش تقصیر این پوریه. من میخواستم از این مراسم فیلم برداری کنم، هی پوری گفت نه زشته بده. خب اگه الان فیلم بود هم از محسن رفع اتهام میکردیم، هم میشستیم نگاه میکردیم میفهمیدیم کی بیشتر گریه کرده، کی قش کرده، بگی بشین سر جات. هرسم نده پرویز. تو رو خدا صحبت رو عوض کنید. گفتی بعد چند وقت همه با هم بریم سر خاک که مثلا دوره هم باشیم. آره والا من موافقم. من میگم اصلا بهتر بریم سر بحث شیرین قضا. آه بوری جون، دنگ قضای من چقدر میشه؟ بگو بدم جونم خلاص شد زودتر. بگو. هیچی. بگی بشین سر جات. تو خونه من صحبت دنگ نکنین. مهمون من این همت. آه خدا پدرتو بیامرزه. خدا پدر تو رم بیامرزه. بعضیا ببینن یاد بگیرن. قربون خواهرم برم. چه خوشمزه است پیاز خوشه. آقا من میخوام پیاز بخورم و همه بخوریم. پس من نگم برد تو میخوای پیاز بخوریم بخور. شما پیاز بخوریم. آره من نمیخوریم بخوریم. من نه. شما سر میز چرا بفرم شما به منم بده بفرمیم منم نه دردم بریم کری بخوریم. نه خیلی میخوری شما مهار جون تو که همش داری گوجه فرنگی میخوری. مامان کباب دوست ندارم، همین پلو گوجه خوبه. بخور ببینم. انقدر نخور بهار، پس فردا از این درد تو نمیای. نه پس شما خوبی. شکمتون یه سر زودتر از خودتون میاد. من شکم دارم. نه تو شکم دایی. حالم به هم خورد. حالم به هم خورد. خیلی دلت بخور. ماشاءالله همش عضله است. سیکس بک رو ببین حال کن. این دازه یه پکشه. ببین چه سفته. بزن مش بزن مش بزن. بزن محکم مش بزن. بزن کلم. این سنگ سفته. همش عضله است. آره جون خودتون مثل دنبه گوسفند میمونه. حالا هرچی باشه از استخون خالص که بهتره. بعد میگم نه محسن خان نظر شما چیه؟ والا چه عرض کنم، خیلی غذا میخورد، حالا گیاهخوارم شده واسه ما. سالم ترین رژیم غذایی گیاهخواریه. گوشت جز ضرر هیچ خاصیتی هم نداره. البته بهار جان، آخرین تحقیقات آکسفورد نشون داده که گیاهخواری صرف اصلا چیز خوبی نیست، چون بعضی ویتامینا فقط در محصولات حیوانی وجود داره، مثل ویتامین B12. کمبودش هم باعث تحلیل رفتن مغز میشه. ماشاءالله. بفرما بهار خانم. فریدونه که دیگه قبول داری. فریدون جان، همین چند وقت پیش به زور بردمش دکتر، گفت سوء تغذیه داره. به خدا اینقدر از دکتر خجالت کشیدم، ولی از پسش بر نمیام که. خب گوشت دوست ندارم، چی کار کنم؟ خب گوشت نخور، خب به جاش شیر بخور، تخم مرغ بخور، حبوبات بخور. تو آخه هیچی نمیخوری. اگه اینجوری ادامه بدی ممکنه مریض بشی، خدای نکرده. تجدید نظر کن. دیدی؟ گوشت تو بخور. فری چرا دوغ نگرفتی؟ دوغ؟ حالا نگفتن دوغ بگیر. خب خب همه چیو که به آدم نباید بگن. چلو کباب بدون دوغ فایده نداره که. اه. بله
میخوام برم الان بگیرم. برو برو کلا. بیشین سر جا تو هم. هر که هرچی میخواد خودش رو تکون بده بره بگیره. اون ماست. به بعد دوغش کن. گازش از کجا بیارم؟ خجالت بکش سر غذا. چیه مگه گاز حرف بعدیه؟ اصلا اگه تونستی پنج بار پشت سر هم بگی گاز دوغدار دوغ گاز دار. من به جایزه میدم. پنج بار بگو آره. بگو. گاز دوغدار گاز دوغ ندار. دایی داریم مات میشینا. نه خیلی من کارم درسته درسته. نه دیگه نگاه کنی حرکتشون رو غلط انجام دادی. برو فضولی موقوف هست من چایی بمردارم. جی بابا جی بیسکویت میخوای بیا من خودم واسه بیسکویت مردارم. تایی سه پوز چلو کباب خوردی. برو بچه برو حرف نباشه بازی کنه باید توه بزن دیگه بابا ها. چای جون دست درد نکنه بابا جون. بیسکویت نمیخوادی؟ نه بابا برو اونو بزن. چایی ممنون. اگه بدنه چه بلایی سر خونه بوده بودن. دیوارا همه سوراخ سوراخ. سرویس ها که به کلی باید عوض شه. یه دونه شیر سالم نذاشتن بمونه. میخوای کفش هم عوض کنی؟ اگه بتونم خیلی خوب میشه. اگه یه بازسازی درست حسابی بکنم خوب اجاره میره. اما دیگه غیر ممکنه به آدم بی فرهنگ اجاره بدم. حالا خدا رو چه دیدی؟ شاید هم فریدون رفت نشست بالا. فریدون برای چی بره بالا؟ چهار تا اتاق خواب پایین داریم. منظورم بعد از ازدواجشه. شما دوتا دست بردار نیستین؟ چی کار به کار فریدون داریم؟ خالشیم، دوستش داریم، چرا ناراحت میشین؟ خالش باشین، منم خاله بچه های تو هم. مگه کاری به کارشون دارم؟ شده تا حالا سوال کنم این دختری کیه که با نیما آشنا شده؟ پدر مادرش کیان چی کارن؟ اتفاقا خیلی خوشحال میشم که بپرسی. نظرتو بگی. چرا موضوع رو عوض میکنی توران جان؟ ما داریم در مورد فریدون صحبت میکنیم. فریدون دیگه باید مستقل بشه، باید ازدواج کنه. خب بکنه. مگه من ممانعت کردم؟ آره، داری ممانعت میکنی. به اطلاعاتون برسونم که فریدون از این خانم حمیدی خوشش اومده. یعنی من لااقل فکر میکنم که خوشش اومده. اما از ترس تو جرأت نمیکنه بهت بگه. بی خود حرف در نیار. اگه از اون خانم خوشش می اومد اول به من میگفت. فریدون با من رو دروسی نداره. در ذهن ایشون اصلا مناسب فریدون نیستن. هر وقت لازم شد خودم براش یه دختر مناسب پیدا میکنم. انقدر خانواده های خوب و محترم هستن که آرزوشونه با ما وصلت کنن. کی لازم میشه توران جان؟ هنوز موقعش نرسیده؟ فریدون 38 سالشه. اگه میخوای روز جمعه اعصاب منو خرد کنی همین الان پاشم برم. خب پاشو برو. بابایی یاد بگیر. ببین الان این فیله رخشو میزنم سه تا حرکت بعدی کیشوماته. یاد گرفتی؟ نه این سه تا حرکت رو درست میگم. تو خب این حرکت رو شما کردین که الان کردم چی؟ کردم رخت رو زدم بفرما. میدونم ولی اشتباه بود الان. ببینید سوزش داره. آره اینو من الان اینو میزنم سربازتون بعد کیش و مات. اشتباه بودیم دایی. مات شدی. چی مات شدی؟ شلوغش نکن. کیش شدم. خب اینو خب حلم نکنیم بزنیم فکر باید بکنم. شطرنج یه بازی فکریه. نه مات نشدم. مات نشدم. حلم نکنیم. چیه خب میتونم الان بزنم میزنمش. میزنمش. نه خب بعد از مات در بین راه نداره الان. بابا اینقدر رو پام نشسته. خب پام خواب رفت دیگه. بچه بعد نگاه کن پاتو کجا میذاری؟ بی ادب. تنبیه کنم دایی. بچه بچه چی کار داری؟ چرا پاتو نگاه نمی کنی کجا میذاری؟